هستی بله. اجازه رو داره نماز بخونم وقت نفس درست چه درست شدی؟ برنج درست جلوم الان هم کباب کنیم. درست باش. ما لیلا ده خویی؟ لیلا علاوه خوبی. درستی درست بود. نمی‌سری. دکوره اینا یکی کوپاچش بیست. دوستان بلیش که دونه کباب يا السلام. وعليكم السلام ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
باشی. الله حافظ. الو سلام خوبی؟ سلام آقای محمدی خوبی؟ سلام چیه؟ سلام خانم بچی. سلام آقای محمدی خوبی خوبی؟ چطوری؟ ممنون سلامت دست در نکن ممنون. آقای محمدی منزل تشریف دارید؟ بله بله. من میخوام در حد نیم ساعت وقتتون رو بگیرم یه موضوعاتی هست که باید راجبش باهاتون صحبت کنم. باشه ما در خدمتیم. تشریف بیار باشه. باشه ممنون خدا نگهدار. خداحافظ. بله. Vekilden zence kalıyor. Kim? Ben muhabbesi yapacağım. Otelin başladı. Güzel. Zeştin kim? اللهم صل على محمد. اللهم صل على يصير تغيير. اسم جل وعلا. لازم تتخيلي خوب اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. Baş. مرغ خیلی خوب کردم. حالا چی به چی خوب اینم بس.
روزه بسته یا بیا چی بیا و اون دومه نمگه خوبی؟ ممنون بفهم بله سلام خوبی؟ سلام خوب هستین؟ سلام خانم بچی خوبی؟ سلام آقا حسن خوب هستین؟ خوش آمدید سلام خوبی؟ هستین؟ سلام سلام بفرمایید مدینه بابا به پشتیبانی خانم بچی خانم خوش آمدید زحمت ببخشید بعد موقع مزاحم نه اختیار داره خیلی خوش آمدید واقعا خوب موقعیه خیلی من خوب فقط اومدم یه چند تا فیلم بهتون نشون بدم و یه موضوع مهم بهتون بگم و از حضورتون راضی بشم. دست در خوش آمدید زحمت کشید دستتون در سر داره خواهش اما مدینه اینه باید چایی راسی خانم بچی اینه هم سنز پا برداشت آقا حسن یه دست تشریف بیاریم اینجا. بفرمایید بخواه سوادی نه آقا حسن من شکایتتون رو پیگیری کردم. بله شکایت امیر رو کردم، شکایت مادرش هم کردم. بله اما منتها اینجا یه مشکلی داریم. ما میتونیم کلاً اموال شما رو پس بگیریم ولی به اسم زلیخا میشه. چرا؟ چون شما خودتون اموالتون رو با رضایت خودتون انتقال دادن به اسم زلیخا. ما همون از اول هم زلیخا هم با ما بله همین الان هم که باید با زلیخا بازم کسی دست نمیگیره خب باز درسته بعدش اون موقع داریم دوباره یه کار دیگه انجام بدیم. اما الان بخوایم از لحاظ قانونی پیش بریم سند انتقالی بود به نام زلیخا سی که شما دوباره خودتون قانون رو ببرید زیر سوال. شما اون لحظه حالا چون مشکلی پیش اومده روی فیلم آقای اپراتور سیمو فرستاد همش دیرم اون لحظه گفتی شما به مدت 2 ماه یه که قانون دور بزنین سند بزنین و اسم زلیخا. بله خب این فیلم شما خیلی بده یا حالا ما چی کنیم؟ این فیلم اگر ما نشون قاضی بدیم شما اصلا خیلی جریمه بودید و اصلا شاید وزنجور هم خودتون باز بوده. شما نباید ما این فیلم نیترین نشون قاضی بدیم بقیه فیلم نیترین نشون قاضی بدیم تنها این فیلم نیترین نشونش بدیم که بخوام اموال به اسم خود شما ثبت بوده. اموال به اسم برگرده به اسم خانم زلیخا. بعد اون موقع ما هم یه نقشه دیگه دارم که ایترم از این طریق دوباره پسشون برگردم به شما. ما در خدمتیم شما یه لطفی بکنید حق ما اگه که همین ساختمون هم که در فروشم لاغر حقیقتش اما پس بیارم لاغر کنم که حق عمل شما رو هم بدم مثلا این نیست فقط این ساختمون برگرده برام خب ما الان حکم ضرب امیر گیره‌ایمه حکم ضربش گرفتمه فقط الان باید به ما بگین که کورنه همون امیر خب فرار کرد رفته حتی شیشه ما هم خود شده مدین باش خانم بچی
خواهش می‌کنم. بنونی بود. الان یه مسئله مهمی که خواستم سیتون بگم میگه بی که مشکل سی او فیلمی که خودمون گفتیم چون اکرم لا قاتل بیا لا هرچه میشناسم این خانم که ممنون دست در نکنم بفرمایید دست در حالا خانم وکیل بالاخره اول ما میگود به خدای شما یه کاری به حال ما بکنیم ما حقیقتش اولا به فکر آبرون رفتم قانون دوم زشت بایی رئیس سفیری را قانون بایی بردیم بعد الان ما سپاه به دست جنابالی یه کاری بکن لاغر رو برگرد خونتون بری گرده آقا هستن اون موقع هم بهتون گفتم شما باید کفش آهنی بپوشید یعنی یه پروسه خیلی طولانیه الان ما فیلمایی که بررسی کردم همه چه خوب پیش رفت تا اون زمان که ما فیلم شما ندیدم تو خودتون سند زنی و اسم بکن خب اون لحظه چیزایی گفتینه اون لحظه یه حکایتی پیش اومده گفتی که خیلی با مدت 2 ماه یعنی بله یه سوری ما عنوان سوری دیدم ما گفتیم مثلا خب یعنی شما خواستین قانون دور بزنی اگه قانون این فیلم هدفم نبی ولی زلیخا ایرز رنگی کرده با علی برای کار کرده که خب من الان فیلم زلیخان هم دیدم خوش با الان حکم ضرب امیره به خاطر یه گیراییمه چون یه مغزش دست خوش نبی او لحظه حالا دختر شما با سنگ زیر پشت سرش معلومه که اصلا حالا معلومه که دختر زیر پشت جانه خانم بچی اعتماد داره خوش از با پرتو بیو پایین حالا داره تومت میزنه دور ما خب نه اون لحظه حالا تومت بی هر چی بی اون لحظه این خانم حالا خوش نبی یعنی با رضایت کامل خود سند نداری به اسم پسرش بهش دزدی کرده خب حالا ما باید چه کنیم از شما ما اول باید امیره بگیریم امیره بگیریم سند انتقال دیم به اسم زلیخا به اسم زلیخا که برگرده خانم بچی الان در حال حاضر امیر فلاریه بله یعنی در خونه خون فرار کرد حتی ماشون هم برده بعد الان زلیخا هم زندانه زلیخا رو چی داری زندانه؟ زلیخا یه برنامه خانواده داشتیم همینطور یه جایی مثل الان آورده بی این رسوم جایی رو در صورتش بعد رضوان ناراحت شده رفته پاسگاه و پاسگاه ما یاد برد نتیجه الان یه 10 هفته الان ما همینش موندیم حقیقتش موندیمش نونه چه بکنیم خب نه زلیخا هم اگه امکانش هستی که آزادش کنیم که سند به اسمش انتقال داده بود چون ما حالا اگر حقیقتا ما فیلم که دیدم خوندم که شما صبح اموالتون احترام برگردونم اما باید شما دستون در نکنم ببخشید خواهش میکنم بابا ما آشپزخونه بیا موی کنیم چیزی متوازه سر رو بفرد حالا آقا هستن ما همه کارا رو انجام دادیم برای دستگیری امیر یعنی الان ما حکم ضرب امیر رو گرفتیم یه کاری بکن فقط امینه بگیریم ما این خدر دست رو آزوی بگم خدا حکم ضربش رو گرفتیم که سند رو پس بگیریم فقط مشکل اینجاست که سند به اسم شما منتقل نمیشه به اسم زلیخا منتقل میشه بعدش که به اسم زلیخا منتقل شد ما اون موقع دوباره میتونیم یه شکایت دیگه پیگیری کنیم میدونی چی میگم؟ یه شکایت دیگه که مثلا شما به این خانم این سند به اسم این خانم کردی برای 2 ماه بله و بعدش اینجوری شد میتونیم پسش بگیریم فقط الان به اسم حرفی نیست فقط شما یک ماشین کن این سند برگرده این سند برمیگرده فقط منتها مدت طولانی زمان داره آنها چی بخشیم خواهش تازه گفتیم سنه ما باید از امیر بجید بذاریم نام زلیخا بله ولی چه فرق خب چون مستقیم بیا به نام ما خب چون پدرتون توی فیلم من همه فیلم ها رو بررسی کردم پدرتون توی فیلم خواسته مثلا اموالش رو به اسم زلیخا منتقل بده تا حتی طلاق سوری و اینا رو انجام داده اینا پیگیر قانونی داده من به خاطر همین نمیخوام قانون اینا رو بگیره که براتون درد سر بیفته ولی خب میگه اصلا هیچی به نامش نزده ایسپای نشد نه همه چیز به اسم زلیخا بوده که به همه چیز قانونا به اسم زلیخا بوده الان ما حکم ضرب امیر رو گرفتی به خاطر اینه که از مادرش سوء استفاده کرده تو زمان بیماریش
الان اوش دستی امیره بله این الان حکم الان دستگیری. مادرش تو زندون. نه شما مادرش رو آزاد کنید که سند رو برگردونه، امیر رو بگیریم سند رو برگردونه به اسم مادرش. حالا با چی در آقایی که شما باید زلیخا شاچی شما باید تا بیا بعد بتاری که مثلا سند برگرده به نام زلیخا و بعد اون یه مسئله دیگه داره. قبلا به نام زلیخا دی. نه به نام زلیخا خود زلیخا انتقالش به نام امیر. نه زلیخا خودش با رضایت کامل به اسم امیر چیزش نکرده، انتقالش نداده. امیر ازش سوء استفاده کرده. این زلیخا از امیر بدتره. خب باز اون موقع باز دوباره میتونیم یه لایه دیگه پس بگیریم. اینجوری خیلی الان شما الان مثلا میگی اینقدر پولم دوباره بخوام واسه فرهنگ. خب همینه دیگه، هر جا بریم قانونا همینه. باید پول میدیم تا بخواد اعمال پول پس ما خب از زمانی حالا شما میفهمید چه میفهمم بالاخره یه فکری وارد اگه ما این ساختمون بعد جا کنیم خانم و چی زیر حق زحمت شما آخه ما داریم. فقط اون 5 میلیون شکایت‌های شکایتشون الان اموال شما خیلی هست. یه زمین دارین، 2 تا ساختمون دارین، یه ماشینه، درسته؟ ما همه اینا رو شما زمین نیسته فقط این ساختمونه نه ببینم چی؟ حالا ما زمین احتمال دارم اما ممکنی ماشین این ساختمون هست شما هم ماشین هم که این ساختمون چیه آزاد کنی پیرو و سنه ماشین میکنیم و لاغر سنه ماشین میشیم خیلی پی در پیه. آه از اون ور ماشینه، از این ور اینه، همه اینا باید پیگیری بشه اگه میخوان برگردونین. من فقط 50 تومان به حساب من ریختیم، فقط شکایت کردم و تونستم حکم جعل امیر رو بگیرم. خب شما بفرمایید سایت رو بذارید نمونه بخور نه سولی پرونده که ما بخوایم چیز کنیم چقدر طول میکشه؟ خیلی الان چقدر پولشی بود منظورم؟ چقدر پولشی بود؟ چقدر طولی کشید؟ من برای این کارم به آقا حسن گفتم 200 تومن فقط پول خودمه، یعنی حق الزمین خودمه. 200 میلیونی که مثلا یک کارش مثلا باید به هزینه هم چی اواری من که لایه رفتم از این بند بساطا بعد بریزم حق زمان خوش الان خانه باشید چقدر بود یعنی کلا سند یا به نام مثلا سند یا کلا دست خودمون شما یه 50 الان حکم امیر رو که گرفتیم، امیر رو بگیریم دستگیرش کنیم، سند رو انتقال میده به اسم مادرش، بعد دوباره باید ما یه شکایت دیگه انجام بدیم. یعنی الان همین مرحله بابت این پرونده دیگه شما بابت نه این 200 تومن کلا حق زمین خودمه، ولی شما باید 50 تومن ایجادگی 50 تومن دیگه بدیم برای شکایتتون. شکایتی چی؟ حالا بتانم ناشه بخور خانه باشید حالا که تایی خود رو دلیل نمونه بخور بس خانه باشید ما نه خوب داده باشید نه من نمیخورم، نوش جان صبر شو. نه من حالا باید چه بکنم؟ این نهار از شما درست نه من نوش جان. نه موقع شما زنگ زدیم من به بچه‌ها گفتم فرزاد نه من نوش جان. نمیشه بیا خانه باشید نه من بیا. نوش جان. نه یا با شما بیا نمیدونه باید تا چند کنم حالا با چه جواب هسته بفرما خوب نیستی داری نه نوش جان آقا حسن. من صبر شده. حالا به نظر شما ما باید اول زلیخانه آزاد کنیم حالا میخواین آزادش کنی، هر چی سند به اسم به اسم زلیخا منتقل میشه. چون قانونا سند به اسم زلیخا بوده که امیر ازش سوء استفاده کرده. حالا ما میتونیم آنجا متوجه نشدیم الان 200 تومن میاد واسه کل پرونده حق کل شما پرونده حق الزمین من. یعنی از امیر بگیریم بذاریم نام زلیخا بله چون امیر سند قانونا به اسم پدر شما نبوده که به اسم امیر منتقل شده، به اسم زلیخا بوده. الان بعد زلیخا بعد از اینکه سند به اسم زلیخا منتقل شد، ما دوباره یه لایه دیگه میگیریم و یه شکایت دیگه میکنیم. یعنی اون موقع من هزینه داره اون موقع فقط شما میتونید یه 50 تومن بدید. چه سند بعد از زلیخا بگیریم بله به اسم پدر. دست در خواهش. حالا ما یه چیزی خونه رو پس رفتیم هر چه حق زحمتی به با دیدیم اشکال نداره نه خب شما باید یه مقدار از پول منو بدید. من که نمیتونم بدون اینکه از شما پول بگیرم این کارتون انجام بدم.
باید حداقل یه مقدار کمش رو به من بدین، حداقل نصفش رو بدین، از 200 تومن 100 تومن رو به من بدین. حالا شما یه لطفی بکنید خودمون سر کن تا یه خود پول دستگاه رو بیاد ولی خود شما پیرو پرونده توه من پیروش هستم ولی باید شما یه مقدار پول از من به من بدین که من بتونم مثلا حداقل مخارجی که انجام میدم میرم میام دادگاه اینا. حالا شما درست میگید، ما دستگاه میکنم خالیه خدا چی. خب این خالی میتونی فعلا یه خورده مولد یه خورده تا ما خونه اینا پس بگیریم اینا یا ماشین اینا رو بفروشیم بتونیم پول رو بدیم. حالا چی بفرما بازم؟ ممنون دستتون در نکنه. من سر خب که ما اینا رو نمیخوری؟ نه من دستتون در نکنه. من میتونم من شما رو در اینی که بخوام به شما ظرفیتون کنم اینا نصف پولمو بگیرم وگرنه من باید کل پولمو بگیرم. الان ما 50 تومن دادیم. شما 50 تومن داده فقط من شکایت کردم. الان 50 تومن دیگه باید بدیم. نه من فقط الان پول خودم حتی زمین خودم 200 تومنه. نه میدونم. شما 50 تومن دیگه میدین زمانی که سند اسم زلیخا منتقل شد. نه الان چی میگی یه خورده پول به من بدین. بله. میگن چقدر دفاع باید بدیم. شما اصلا هیچ پولی به خود من ندادین. 200 تومن که هیچیشو ندادی. الان 100 تومن شما به من بدین تا من کارتون انجام بدم. یعنی ما با 100 میلیون به شما بدیم. بله. با شما به این صاحب پرونده ما. بله من سند انتقال بدم به اسم زلیخا. وقت چند روز دیگه به ما مولد بدیم. حالا شما هر وقت پولتون رو اوکی کردین بگی من با پرونده رو شروع کنم. نمیشه شما کارش انجام بدم بعداً چی؟ نه آخه مثلا من باید یه پولی داشته باشم برای رفت آمد به دادگستری و کارهای دادگستری. حالا شما بفرمایید بریم اون. ممنون نوشتون تشکر. خب پس کنیم میدی بدم من میزنیم بدارم. خب پس من دیگه با اجازهتون رفت زحمت میکنم. شما نمیتونی اینو ممنون دستتون در نکن. فقط اومدم این موضوع مهمه باشون. دستون در نکن ممنون خانم بچی خواهش ما هم زحمت چشیدی سرشون هم در خدمت بالاخره فکر وارد میکنیم تا بریم یه خدا کنه یه جای پولی ولیمه بگردیم از این همساله جوری شما این 100 تومن رو جور کردی با من تماس بگیرید برای من واردش کنید که من دیگه پروندهتون رو ممنون میشیم دست در نکنه فعلا خداحافظ. خداحافظ. بفرمایید. خانم مدینه را داشته باید نه بفرمایید خودم میرم. مدینه بابا در بند باش. نه خواهش میکنم بفرمایید. خدا حافظ. سلام. بابا دست من کاغذ بگم. این مردم با اول پیک بیشو تا کار. هیچ که دلش بابا هر کس بوه و پول جزان بنده خدا وقتی کار انجام تا ما این بود دارم ماشین فروختی. مجموعم چی؟ طرف زحمتی چشه ولی برای نه یا همون بیکارن چسیم و تو ما باید درست اون باید خود پیتی ساسو کنیم تا بیمیشیم همینطور لچی هنی بود یکی برو دنبال پرونده ما الان 200 میلیون. 50 تا نیست بیش. همین ما 50 تا نبض کنیم به خانه با چی بدیم بازم نفر دیگه این گوشتامون حال میدیم چون 100 من 50 تا. حالا اونیش داریم کن یه هفته مالت هم بود 10 هفته مالت هم بود بیل آقا سن ماشین آزاد تا ما بتونیم بفروشیم که اما با این لیلا حالا خوابی نه هم خواهدم خوابی افغان والا. بوده هرچی نخواب هرچی گو نیا دیگه چون که آمو هستن مثل بستران یا قبولش میخواد. اما اصلا خواب علیجه اصلا نگه سرم
اما مثلا هدفش که مثلا جنابالی سازمان خوب بیاری بگم بگم بش الان کارش هستش که بگیم دیگه نون میخوام نه؟ ما الان در حال حاضر هی داریم تلاش کنیم لیلا از سریگی من نیام قضا بخوام قرچه ده با دست در نکن این ازم کنیم دوزاد بازی شده دیگه قضا ها بشتی لیلا؟ بازیش و دست من نامراره بازی روی قضا ده بخواه پایش نامراره سنچه دست من نامراره من برکای که چیکو مثلا سندش رو اینه نکن دست در نکن اینو نمیم سزاشو سکو یه خورده قضا بوش خواه بسیده اینجا مادر باش او جانو بگم نمیدن خود صوفا پاک کنم صحبت کنم چه شده صحبت باید کنه بکنم بالا به دست من خواه ماست بعد قضای لیلا رو بجون و موقعی هم چیزش کنم بچه بودم من به چیزی پیدا کنم من یک کاری بکن بکنم اون سلام لقد سازی کنید تلویزیون جزم کسیش حالا الناس شعبش بينا دیدن نیخواه دارش بگیم شاید خواهی برنس که میش بسیش حالا رسی بهتن حالا برای ما یه چیز دیدی آمدن بود باید خدا سلام ببینه غذای جریان عمل بودش بعد یه خود سینه موقعا غذا بود میشه بیرون آدم زمش فرزنش کن لیلا نکش نشه رئیس نیست فرش فرش بود زمش
لیلا سلام خوبی؟ ناراحتی چته؟ غذا آوردم سید لیلا چته ناراحتی؟ ها؟ دلم سیاستم تنگی هسته نمیاد یه غذا تا بخور؟ نمیخرم سیت نومه دومن بود ناراحت و بیگو سیت لیلا نومه نمیخرم برداشت سیته؟ نکسم خب بخیر استی خود آوردیم شو دیگم نمیخرم اصلا ما خون نکچی برام پپش کنم شو سر با اون من نیده براسل اون تو سردی سی حسین بود سی خودی ایگو سیتی ای برگردی از دوباره ای اگه ای خش بخوش اگه نی خش همه یو هر پوسترش هر مزن اگه چی توشی بی معتادی حسین خوش اومد گو کورم معتادم خواستم امتحانت کنم مادرم ای خواست تو از زیر تیم بری حالت بخیر نمیخرم برداشت مثلا سیاسه خب بعد چه خریدی تو؟ توی چی نخریدی؟ نکستم و بسته سیرم حالا امروز هم خانم کیلو مهمیو هم نومی اومد؟ ها اومد بگه چه؟ ما چی گو باید پیل بدینم تا حالش ایشا پیل به من نریم واسطه میگو پیل بدینم تا قشن اینشون هم نواسطه یه 15 دقیقه واسطه شوی خر از هم درست شدیم نیم اصلا نه بعد گو تا پیل بدینم اصلا هیچ کار دستی تو انجام نیم برداشت اما سیت آوردم به اعتبار برم شد